انقدر این ماشین فضا داره و انقدر راحته که شما فکر میکنید تو خونتون روی مبلتون نشستید. یه 2.5 لیتری توربو خیلی خفن توسط هرمس خودرو وارد بازار کشورمون شده، هیوندای پالیسید. یه خودرو با این طراحی جذاب، چراغا رو ببینید هم در جلو هم در عقب، چراغ‌های بزرگی که با خطوط افقی برش خورده، هم از بغل هم از جلو، دید بسیار خوبی رو داره. یک خودرو 2 دیفرانسیل که جون میده این روزا باهاش بری آفرود. 2.5 توربو 288 اسب بخوام 422 نیوتن متر گشتاور داره که از طریق یک گیربکس 8 سرعته نیروش به چرخ‌ها انتقال. صندوقش هم برقیه و کلی امکانات و آپشن‌ها که براتون توضیح دادم. اگه صندلی ردیف سوم بخوابونی و این کف صندوق رو پهن بکنی، یک فضای بار بسیار بزرگ داری که اینجا هم کلی گیره داره که بتونی بارتو به راحتی ببندی، هم در اینجا هم در ردیف‌های جلوتر داره. اگه صندلی ردیف دوم هم بدی به عقب، دیگه اینجا یه هتل داره. فشار دادن این دکمه صندلی‌ها به سمت جلو میاد و فضای بار بهتری رو به شما تقدیم میکنه. هر آن چیزی که طراحای هیوندای توی طراحی این سالهاشون بلد بودن توی هیوندای پالیسید پیاده کردن. یک کلاستر و مانیتور به هم پیوسته رو می‌بینید. تهویه مطبوع 2 کانالر داریم. این صندلی جلو برقی گرم کن سرد کن داره، صندلی عقب هم گرم کن داره. عدس 2.5 داره. یک فرمان بسیار زیبا و خیلی تو دست و جذاب داره. شیفترهای پشت فرمان می‌بینید. کروز کنترل تطبیقی داره، بین خطوط آدم برخورد با موانع، کنترل خود در سرباره سراشیبی، تغییر مودهای رانندگی، اتو هولد، همه رو در جایی قرار داده که راننده به راحتی به اونا دسترسی داشته باشه. یک کنسول بسیار بزرگ داره، 3 تا خروجی اینجا بهتون میده. زیر آرنجیش هم بسیار بزرگ و فضای بسیار خوبی داره. شارژ وایرلس، صندلی‌های بسیار راحت داره. یک خودرو 8 نفره است، 332 ترکیبش و از نظر امکانات و آپشن هر آن چیزی که هیوندای داشته در داخل پالیسید قرار. توی ردیف سومش هم احساس خفگی نمی‌کنید و اینکه بدون امکانات باشید. هم دریچه تهویه هوا رو داره، هم چراغ مطالعه داره، هم یو اس بی داره، هم اسپیکر داره، هم برای ردیف عقب 2 تا کاپ هولدر داره. با خوابوندن ردیف دوم یک فضای مناسب شما برای ردیف سوم دارید. پس اگه صندلیاش هم بیاد بالا، فضایی که این عقب قرار داره برای ردیف سومی ها بسیار جا داره. دریچه تهویه و کنترل سیستم تهویه نداره. چرا؟ داره. اینجا قرار داره. شما از همینجا بخش تهویه مطبوع رو برای خودتون برای ردیف عقب و ردیف پشت سر تنظیم می‌کنید. دریچه تهویه مطبوعش هم در اینجا قرار داده شده که به نظر من بهترین جا برای قرارگیریه. روی دستگیره‌ها هم جای آویز داره، چراغ مطالعه، دستگیره‌هایی که چون خودرو 2 دیفرانسیل و خب خودپناه باشه آفرود میریم، مثلا آفرودی سبک که بی‌نظیره، اینجا راحت باشین. در این قسمت هم پرده‌های جانبی رو می‌بینید که به صورت دستی بالا پایین میشه. فضای عقبش رو می‌بینید، یعنی من تقریبا با 115 کیلو وزن و 175 متر قد این عقب خیلی راحت نشستم. تازه صندلی جلو هنوز تنظیم نشده، خیلی جلوتر از این میتونه بره.